شبتون بخیر، هموطنان بسیار عزیز و نازنین و خوب تلویزیون آرزو، امید که جور و صحتمند و شیک و پیک باشین مثل همیشه و همین گونه مثل عید زیبا باشین و همین گونه که لباسای دیتان زیبا و مقبول است، خودتان هم زیبا و پرطراوت، شاد و پر انرژی و درخشان و سربلند باشین. بازم من خالد بارکزی در یک برنامه دیگر در شب سوم عید مهمان خانه های شما با دو عزیز دوست داشتنی و نازنین هستم. امید از این که این سه روز عید را به خوبی و خوشی و سربلندی و سرفرازی سپری کرده باشین. بازم عزیزانی که تازه پیوستن به این برنامه و تا باکنون در این دو شب برنامه را ندیدن، عید سعید فطر را تبریک تهنیت عرض میکنم. چه عزیزانی که در داخل و بیرون از افغانستان هستن، امید از این که همان گونه که تعریف واقعی از عید آمده است، همان گونه شما عید را تطلیل بکنین، برگزار بکنین. کینه ها، کدرت ها، دشمنی ها و هزاران مشکل دیگری که در بین شما دوستان عزیز، رفیقان، یاران، خانواده ها، برادرها، خواهرها، همگی بنای به وجود آمده کنار بگذارین و از این لحظات خوش عیدی استفاده بکنین، مستفید بشین و ایام و اوقات بسیار خوب و خوش را سپری بکنین. مثل همیشه همون گونه که در ابتدای برنامه و در اول برنامه برای شما برنامه اول گفته بودم که در برنامه های دیگر ما مهمانانمان را دعوت میکردیم تا اینکه مهمانمان شان و صحبت بکنیم، قصه بکنیم، گپ بزنیم از دستاوردها و کارا و فعالیتاشون. بنابر پیام های شما و تقاضای خواهش شما عزیزان هموطن، خواستین که بریم به خانه های همون عزیزانی که در گذشته ها با ما همکار بودن، دوست بودن و چهره های بسیار محبوب و دوست داشتنی در بین مردم افغانستان، در صفحات اجتماعی، رسانه ها هستن، حضور پیدا بکنیم، زندگیشون را به تصویر بکشیم و قصه ها و حکایت های ایدی و شوخی ها و مذاق های ایدی داشته باشیم. خوشبختانه با سلسله برنامه هایی که در دو شب گذشته سپری شد، این بار هم خداوند را سپاسگزار هستیم خدمت دو عزیز مهربان از جمله اساتید افغانستان حضور داریم که هر کدام جوانان خیراندیش، مهربان، با دیانت، با دانش، با علم و توانایی و جوانان بسیار جسور و توانا هستند که شما با کارکردها و فعالیت هایشان آشنا هستین و خواستیم که امشب در این برنامه ایدگشتک مهمانشان باشیم و قصه کنیم و گپ بزنیم و حکایت ها داشته باشیم. جناب محترم آقای استاد خلیل رحمان سعید، استاد دانشگاه، و همچنان آقای اسدالله سعید، اینا هم همچنان استاد دانشگاه، خوشبختانه ما را دعوت کردن و ما میتونیم بگیم نمیتونیم بگیم به زور خود ما آمدیم یا ما را خواستن، به هر صورت مهمانشان هستیم در شب سوم عید و سلام عرض میکنم، عید شما مبارک. جزاکم الله خیر. باید شما رو خوش آمدید بگویم. خوش آمدید زیاد. عید شما و همه هموطنان گرامی مبارک باشه. از الله تعالی تمنا دارم که شبها و روزهای پر از خیر و با سعادت را سپری بکن انشاءالله. سلامت باشین. بسیار تشکر این که فرصت را برای ما گذاشتین تا ما و تیم ما به گفته همیشه هم لشکر ما همیشه همراه و همکار باشن خانه شما آمدیم. بسیار خوش آمدین. و علیکم سلام و رحمت الله. شما بسیار خوش آمدین. بسیار خوشحال هستم و ما هم به نوبه خود ایام عید سعید فطر به تمام هموطنان عزیز خود مبارکباد میگم. الله متعال بکنه که دو روز اول عید را به خیر و عافیت سپری کرده باشند و تمام روزهایشان مثل خوشی های عید باشه ان شاء الله. سلامت باشن. خیلی ممنون. شما عزیزا خب بیشتر با چهره آقای خلیل رحمان سعید آشنایی دارین، دیدین فعالیت هایشان را، کارهایشان را در رسانه ها و در رسانه های اجتماعی. خوب است که آقای اسدالله سعید هم خود را به نام معرفی بکنن، خودشان بیشتر مردم آشنایی بکنن، بعد از اون بگن که چه قرابتی با آقای خلیل رحمان دارین. تخلص ها یک چیز است. بسیار تشکر بارکزای صاحب. اول خو امو سوال دو میتونم میخوایم اول جواب بتم. ما و استاد خلیل رحمان سعید از دوران مکتب با هم دیگر رفیق و آشنا هستیم. صنف 8 و 9 مکتب بود در لیسه ابیبیه که ما رفیق شدیم و امونجا برنامه های دعوتی و برنامه های فکری را به شاگردان لیسه حبیبیه تدویر میکردیم. رفاقت، برادری و اخوت از همونجا مستحکم شد که فعلا شاید یعنی بیشتر از 16-17 سال باشه مو رفاقت ما الحمدلله پا بر جا هست و نسبت به مو علاقمندی که ما و استاد خلیل رحمان سعید به علوم شرعی داشتیم، هر دوی ما شرایط را انتخاب کردیم، هم دوره لیسانس را و هم دوره ماستری را، با تفاوتی که استاد خلیل رحمان سعید ماستر در تفسیر و حدیث گرفت و ما در فقه و قانون گرفتیم. هر دوی ما شرایط را دنبال میکنیم و در حقیقت اینها از اساتید ما هستند. خیلی خوب، ماشاءالله. خداوند شما را توفیق بیشتر نصیب بکنه. یک بحث جالبی که اینجا وجود داره، تخلص ها باز چطور یک چیز است؟ ای از خود یک بگراند و تاریخچه داره که نمیخوام زیاد به جزیاتش بپردازم، ولی دمو دوران مکتب پلان و برنامه ما همی شد که باید تخلص را سعید انتخاب بکنه. خیلی خوب.
یعنی انتخاب به دست خود شما بوده دیگه خودتان دقیقاً هر دوی ما مشترک هم. خوشحال هستم که امشب مهمان شما هستیم بسیار خوش آمدید ما هم تو تک تک زده در آمدیم نگفتیم که کی از دخانه کی نیست دخانه دیدیم که آقای خیر رحمان امرای جناب اسدالله صاحب حضور داشتن و خواستیم که عید را امشب مهمان از اینا باشیم عید چطور آغاز کردین آقای خیر رحمان سه روز عید سپری شد روز نخست عید را کجا بودین چی مصروفیت داشتین الحمدلله مثل معمول روزای عید و وادید است دوستان میاین و اللهم تعالی توفیق نصیب بکنه که در خدمت مردم زیادتر بوده باشیم مثل روزهای عید دیگر ولی الحمدلله که در این دو سال در عید حوادث امنیتی نیست الحمدلله و مردم در یک فضای خوب عید را سپری میکنن و از این بابت الله متعال سپاسگزار هستم خیلی خوب شما بعد از ادای نماز نخستین جایی که به عیدی رفتین کجا بود معمولا در همه عیدها در خانه می باشیم بعد از نماز زیرا من مادر کلان دارم و اونا در حقیقت خانم کلان خویشاوندا هستند همه بد احترامی از اونا می آیند و پدرم هم که از یعنی برادر کلانی همشی رها است از وایس همه خانه میاین معمولا در همه عیدها بعد از نماز در خانه این باشه بله میگن مادر کلانا که حضور داشته باشن عمرشان طولانی باشه زنده باشن در هر خانه میگه نواسه ها هر چقدر که کلان شن بازم به سراغ مادر کلان میرن میگن امو عیدی مرا دعید بده نواسه می باشن در صورت بله بله و خیلی شیرین هم از آقای سعید وقتی که مادر کلان باشه بری از پیشش عیدی بگیری شما این کار کردین یا نه؟ انشاءالله برایشان عید تبریک گفتیم اونا به ما دعا کردن ای تو که عیدی ازشان گرفته باشیم نخیر یک مدتی میشه قطع شده ولی الحمدلله دعایشان هست و پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است که برکت در بزرگای شما است و اینا در حقیقت برکت خانواده ها هستن الحمدلله خب چرا قطع شده یک مدت میشه؟ پیسداری زیاد شده یا ما؟ ما در وقت مکتب هفتوار سهم داشتیم بارگزای صاحب مثلا مکتب که میرفتیم هفته 500 یا 1000 به ما فامیل میدادن بعد الحمدلله برنامه ها و کارهای زندگی بگونه شد که حال نوبتی ما است که خانه را حمایت بکنیم و حال نوبتی ما است که برای مادر کلانگان تو فها ببریم آقای اسدالله همی شیرین نیست بسیار لذت بخش نیست مهم ارزشش نیست که چه مقدار پول میتونه آدم از مادر کلان یا پدر کلان تحفه بگیره و یا ایدی بگیره اما که 5 روپه و یا 10 افغانی هم اونا بر ما ایدی بدن خیلی لذت دارن دقیقا و طبعا بعض وقتا انسان به یک مقطع میرسه که باید در پهلوی از اینکه از پدر کلان ها مادر کلان ها اونا ایدی بگیرن خب زمان میرسه که باید خودشان هم ایدی بده بالاخره و معمولا وقتی ما طفل میباشیم به اندازه که بزرگان خانواده به ما بسیار توجه میکنه وقتی ما کلان میشیم جوان میشیم و عصای دست اونها میشیم نیاز پیدا میکنه که بالاخره باید ما اونها را هم حمایت بکنیم و بیشتر توجه داشته باشیم که چگونه ما به اونها ایدی را تقدیم بکنیم آقای سید چقدر زیباست که همین فرهنگی که وجود داره که ایدی بگیرین ایدی بتین لباس نو پوشیده میشه جامعه نو پوشیده میشه سفره فن میشه و میوه خشک و کلچه و شیرنی به وجود میاد و تهیه و ترتیب میشه این فرهنگ چقدر زیباست در میان مردم افغانستان در باب ایدی دادن و ایدی گرفتن خو یعنی تو گفته میتونم که امر پیامبر صلی الله علیه و سلم به تحفه دادن هست پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه تهاد و تحاب و به یک دیگر تحفه و هدیه بتین تا به یک دیگر محبت تان بیشتر شه از یعنی سی پول نقد و یک تحفه که در نظر گرفته میشه انشاءالله عزیز که مشمول اجر شود متاسفانه ایده های فیلی خو من که میشنوم از فامیل از دوستا از کسایی که تجربه زیاد دارن اگر رنگ و بوی سابق را نداره ولی مسئولیت ما است که ایده ها را باید به مو شکل پر جنب و جوش بکنیم و واقعا مو فرهنگ رفت آمد های فامیلی و خویشاوندا و دوستا و اقارب چیزی را که در مقدمه شما یادآوری کردین این باید دوباره احیا شود باید دوباره احیا شود بله شما هنوز هم جوان هستین خیلی زیاد هر دوی شما عزیز خیلی جوان هستین چون گفتین که حالا دیگه هم ایده میدی قطع شده سر شما میریم یک کمک برمیگردیم به مو دورهای نوجوانی البته لذت و شیرینی کون زمان داشت حالا نداره بر شما اید؟ طفولیت شیرینی خاص داره لذت خاص داره جوانی هم یعنی هر مرحله برای خود مفهومی خاص داره یعنی رسالت ها و مسئولیت های خاصی خود را داره من میتونم گفته که لذتی که فعلا ما از عید میبریم این او لذتی نیست که ما در طفولیت میبردیم و لذتی که در پیری و در سن بلندتر از 30 سال و 40 سال میبریم او لذتی نخواد بود که فعلا میبریم برای هر مقطعی مسئولیت های است رسالت های است وظایف است
یک وقتی میرسه که ما باید گفته استاد اسد باید برای دیگران ایدی بتیم، ایدی تقدیم بکنیم، تحفه بگیریم. یک وقتی ما میگرفتیم طبعا اون لذتی که در طفولیت میباشه که انسان مسئولیت نمیداشته باشه فارغ بالانس، اون لذت را کجا انسان پیدا میتونه؟ با گذشت هر روز مسئولیت هم سنگین میشه. آقای اسدالله، یکی از خاطرات بسیار شیرینتان که در ایام نوجوانی، البته جوان نمیگیم چون جوان هستین هنوزم، نوجوانی که از ایام اید به یادتان مانده باشه بسیار شیرین باشه برتان، که هر بار که یادتان می خنده به لبتان بیاره بسیار خاطر انگیز باشه، چی بوده؟ خب در دوران اید معمولا، یعنی برای کسی که نوجوان بوده باشه، اید گرفتن هر اید یک خاطره بسیار جالب بوده میتونه. اما ما یادم میاد که اکثرا برخی دوستای ما بودن، مثلا خاله ها، ماماها، کاکاها، به اساس فاصله راهی که وجود داشت یا ما خیلی دورتر بودیم نمیتونستیم بعض وقتا حتی به ماها متاسفانه دیگر را ببینیم. با مجردی که اید میشد دروازه تک تک میشد، کاکا را میدیدیم، خاله را میدیدیم، یک احساس تراوت و شادمانی عجیبی می بود. و طبعا به احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم هم که رجوع بکنیم، صله رحم که یک جایگاه بسیار بلند در تعالیم دینی ما و شما داره و اید در حقیقت یک روزنه وصل اونمو صله رحم است، میتونیم در روزهای اید او را ما تمرین بکنیم، عملی او را تجربه بکنیم. دیدن اقارب در روزهای اید میتونم بگویم که این از تجارب و خاطرات بسیار نیکی ایام طفولیت بود. خیلی خوب. از شوخی های ایدی چی باز بوده میتونه؟ حس میکنم شاید در طفولیت آرام بودیم. جدی؟ بله. خب حالا بخاطر کمره است تو خونه میگین که بخاطر کمره؟ من حس میکنم بعض وقتا میخوانم که دوستا میگن گوشنشین نبودیم، دوستا داشتیم. خب فوق العاده آدم به تعبیر شما رفیق باز بودیم، در کوچک در بلاک ها که وقت زندگی میکردیم یا در مکتب دوستای بسیار کاکا و صمیمی داشتیم که اکثریتشون تا اکنون هم دوستی ما الحمدلله همراهشان دوام داره. این استاد خیلی رحمان سعید یک نمونه شان است. خیلی پوزش. آقای خیلی رحمان سعید از جز کاکا هم است؟ اگر استاد خیلی رحمان سعید کاکا نباشه شما چی کسی را کاکا میگیم؟ خب تعریفتون از کاکگی چی است؟ عیار، جوان مرد، جواد. امی کاکایی که ما شما میگیم در حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم لفظ جواد استفاده شده برش. سخی، سخاوتمند. خیلی خوب، خیلی سخی، سخاوتمند. یک شوخی هم بکنم، یک تعداد دوستان میگفتن و یک نفر خوب پیسه مصرف کرد از جیب خود، خوب ایدی کلام داد و تحفه قیمتی، او را هم بازنامش کاکا میمانند. چطور سعید صاحب همتون هستن یا نه؟ دست خیر دارن. گرفتین ایدی از پیشون تاله؟ راستش اکنون یعنی چیزی به حافظه ندارم، ولی اکثر بله دو سال کلام بله زیاد زیاد ایدی گرفتم. ما یک چیزی که بسیار معمول است در مراسم بین ما و استاد خلیل رحمان و اکثر دوستایی که ما می باشیم، پول نقد اگر هدف از ایدی باشه شاید نبوده باشه، ولی اکثرا شاید ایده نبوده باشه که استاد خیلی به من کتاب تحفه نداده باشه و من به استاد خیلی رحمان کتاب تحفه نداده باشم. اکثرا ما امو مراسم شادمانی و خوشحالی که باشه به کتاب دادن، به تحفه دادن کتاب، شاید بهترین ایدی امو کتاب باشه، به همدیگر تجلیلش میکنیم. حالا ما خانه سعید صاحب اومدیم یک سلام نمیکنن که چای بگیرین، میوه خوش بگیرین، درجه بگیرین. بفرمایید خانه خودتون شما را سلام میکنم. بفرمایید آقای سعید، بفرمایید آقای سعید. سعید اول میگن سعید دوم؟ سعید اول میگیم. گفتن که از پیشون ایدی زیاد گرفتین، اگه امشب از پیش شما ایدی بخواهن حاضر هستین بتین برشون؟ نه، ما روز اول اید معمولا حساب ایدی را صاف میکنیم، اما چی داره که استاد گفتن کتاب دارد ایچی بکنیم. یعنی گفتو نزدین که اگه شما ایدی خواستین دیگه روز اول گفت معامله روز اول ایدی در روز اول است، باز روز دوم. مقصد استاد اینجا ما یک چیز داریم، یک گیم داریم که اگه تالیتان خوب بود خب یک چیز دیگه مبرو، اگه تالی خلاف تان بود باز ایدی از دیگه استاد. دیده شد انشالله. سلامت باشین. ما همیشه آرزو میکنم که هر روزتان عید باشه. ما بسیار زیاد ناراحت میشم از اینکه سه روز عید است عید خلاص میشه. ای کاش که این عید همیشه می بود و هر روز می بود و همیشه جامعه نو می بود، لباس نو می بود، همیشه محبت می بود. یک زیبایی که این عید داره در این است که هرچقدر که با همدیگر، با خانواده و اعضای فامیل ما در روزهای دیگر صمیمی باشیم، رفیق باشیم، احترام و اخلاص و صداقت در بین ما باشه، باز در همین ایام عید این اخلاص، این محبت، این صمیمیت زیادتر میشه و توجه بیشتر صورت میگیره و عزیزانی که سالها از ما یاد نکردن و یا ما از اونا یاد نکردیم از هم دیگر یاد میکنیم. فضیلت های عید بسیار زیباست و خیلی خوب است
و آقای خلیل رحمان سعید و آقای اسدالله سعید امشب در این برنامه با ایشان هستیم. آقای سعید، از شوخی های دوران ایدیتان بیاین بگوین، یک شوخی که بسیار زیاد برتان لذت بخش بوده باشه، شیرین بوده باشه، چون همیشه آقای سعید که یک آدم اکادمیک است، یک آدم هستن که همیشه در چوکات و قانون و قواعد هستن و همیال گپ زدن شما میبینید که یک چوکات و قانون ادبیات گپ میزنن. گفتیم باش ببینیم که آیا دوران شوخی رو شما تیر کردین یا نه، یا همیشه اینم تو آرام بودید و گفته که آقای اسدالله چیزی گفتن. استاد اسد شخصیتی آرام تر دارن، یعنی ما شوخ بودیم از طفولیت. گودی پرند بازی فکر میکنم از جمله امو سرگرمی هست که هیچ ضرر نداشته و کار ساده هم هست. آدم نیستم که زیاد کارهای پیچیده را بلد باشم، کار ساده هست، ما بلد بودیم کم کم. و دیگه متاسفانه در گذشته فعلا باشد خبر ندارم، ولی بازار تفنگچه ایدی بسیار زیاد بود و ای هم یادم میاد که استفاده کردیم. چند نفر در چشمش زدیم؟ برخی را آزار دادیم، الله تعالی بخشه، ولی که در چشمی کرد میانی او قدرم جانی و نبودیم. یک شوخی بسیار جالب ایدی جیب پر کردن از میوه خشک بود. هم خانه عزیزا و رفیقا که میرفتیم جیبا پر میشد. شما هم از این کارا کردیم؟ ما اپنی اول چشم سیر بودیم. ای بخاطر چشم سیری بودم میتونی یک لذت دیگه داره؟ والا نمیفهم، ولی کار خوب نبوده از امی ابتدا که کار خوب نیست، یعنی از خانه مردم میوشه اجید پر تبی کار خوب است. مقصد استاد ما خو نمیفهم، امی یک تعداد میمانای را دعوت کردیم، امی قصهشان خاطرهشان نمی بود. اگر قبل از ما در برنامه بوده باشن از شما معذرت میخوام، ولی در مجموع شوخی ها به مو اندازه باشه که کسی دیگه متضرر نشه و شوخی های سالم باشه. خیلی خوب آقای اسدالله، چندان شوخ نبودن آقای خلیل رحمان، اما کم شوخ بودن. چقدر داغ دیده هستین از دست آقای خلیل رحمان در دوران نوجوانی؟ والا لفظ داغ دیده را خود نمیتونم، یعنی یگان زنگ گفت خودشان گفتن یک تعداد آزار دادیم. استاد خلیل از مو دوران مکتب تا جایی که یعنی یادم میاد از مو وقت اکنون، یعنی اگر نفش به کسی نرسیده باشد ضررش خود نرسیده. مقصد که تفنگچه زدن یک تعداده. والله اعلم، ما شاهدش نبودم و شاید صحت نداشته باشه، اما اینقدر یادم میاد که استاد خلیل رحمان و ما در دورانی که در لیسه حبیبیه بودیم، اگر می دیدیم که جای کدام کسی شاگرد مظلوم است، ما در کنارش استاده می شدیم. بسیار خوب، ما شاید یکی از زیبایی های دوستی و رفاقت هم. کدام دوست دیگه هم دارین یا تنها آقای سعید هستن؟ ما یک جمع از دوستا هستیم الحمدلله. باز میشه کتگوری کردن؟ بله بله، فعلا در کاروان دعوتی و در بنیاد خیری راهیان سعادت که ما هستیم الحمدلله می چندین سال است، یک تیم بسیار خوب و قوی که متشکل از برادران هدفمند خیر است و میشه که نام های برخشان هم اینجا بگیریم. استاد عبدالبصیر سادات، استاد عبدالرحمن محمود، استاد هموین امیری، اینر صاحب عتیق و استاد جمشید رسولیار، دیگر دوستایی که شاید نامایشان فعلا در حافظه ما نباشه، همه ایشان الحمدلله استاد عبدالرحمن خلیل و دیگر دوستا جمع از برادران و دوستان هستیم که در کنار همدیگر هستیم، از همدیگر چیزای نو را یاد میگیریم و فضل خداوند است که دوستی ما، نشست ما، برخواست ما کلش به خاطر خدا هست. اما گفته یک شاعر عربی که لال سلطه و لال شهره و لال جاه هی لله هی لله، دوستی ما به خاطر خداوند است. از کارهای خیریه هم صحبت کردن آقای خیر رحمان، چون شما میدونید نیازمندا و عزیزان که اقتصاد خیلی ضعیف دارن متاسفانه خیلی زیاد است، چه کارهایی را شما در ماه مبارک رمضان و آمدن عید برای اون مردم انجام دادیم؟ ما در ماه رمضان دو برنامه داشتیم. یک برنامه در دهه دوم رمضان بود که کمک و سرپرستی فامیلای بی‌بضاعت بود، البته امتیازش به ما بر نمی‌گرده، به کسایی که کمک کردند و حمایت کردند. و برنامه دوم برنامه‌ای که قبل از عید فطر بود و او هم بسته های تحفه و عیدی برای هموطنان فقیر و بی‌بضاعت. الحمدلله برادر ما استاد مختار نوری این برنامه ها رهبری کردند بسیار بگونه شایسته. و باز هم تکرار میکنم، این امتیاز است که به مردم خیر برمیگرده، به هموطنان ما در بیرون از افغانستان که کمک میکنن و حتی کسایی که اصلا با افغانستان ارتباط هم ندارن، همکاری میکنن با مسلمان در جاهای مختلف، خداوند خیرشان بده. بعد ما یک وسیله هستیم برای مردم فقیر و بی‌بضاعت و از طریق بنیاد خیریه راهیان سعادت کمک ها به مردم توزیع. خیلی خوب، خیلی خوب، عالی است. خوب است امشب یکم در مورد فضیلت های صحبت بکنیم، پیامی صحبت بکنیم که چه پیامی را میتونه برسانه. آقای خلیل رحمان، کم در مورد خوبی های بیاین صحبت بکنیم، چه پیامی داره اید در کل و چگونه باید مراعات بشه؟
علما اید را فرصت نو شدن گفتن. انسان مثل که کالای کهنه را از بدن خود میکشه و جامعه جدید میپوشه و به گونه ای که انسان حمام میکنه و روز عید سر و صورت خود را منظم میکنه، به می ترتیب عید قبل از عید حتی، یعنی در حقیقت در ماه مبارک رمضان، باید قلب خود را اصلاح بکند، سیاهی و کدورت را از قلب دور بکند و درون خود را نو بکند و جدید بکند. و عید حقیقتاً تجلیل زمین نو شدن است. ما همیشه با دوستا و برادرها صحبت میکنیم و میگیم که اگر کسی حقیقتاً در عید از نظر داخلی و از نظر معنوی نو نشود، جدید نشود و جامعه معنویت جدید را به تن خود نکند، یقیناً که برای از او چندان عیدی نیست. یعنی عید یک رسم و رواج محض نیست، بلکه یک مراسم عبادی است، تجلیل از یک ماهی پر از ریاضت و پر از یعنی عبادت است. فکر میکنم عید دمی بستر بهتر معنا میدهد، ولی ای که فقط بگویم که یک مراسم است میاد و میرود چنین نیست، بلکه مراسم دینی پیامای خود را در کل دارد. تنها پیامش این نیست که باید خانه یکی بری و بخیزی و بیای و بلکه پیام. ای اصلا نه تنها که پیامش نیست، بلکه ای از مسائل عرضی عید است. عید برای یک فرصت. اصل عید امو است که انسان در درون خود در یک ما کدام زحمتی که کشیده خود را تغییر داده، چه ترتیبی از این تجلیل میکند. بعد رفتن خانه کسی، صله رحم بجا آوردن، آشتی کردن با کسی که دعوا و جنگ داشته، مدتی خفه بوده، اینا کل از مسائل است که یعنی عید به یک فرصتی خوب است. عید به یک فرصت خوب است. آقای اسدالامی یک تعداد که آقای خیلی رحمان گفتن خانه یک تعداد میرن آشتی میکنن، جنگی هستن، امونایی که همی کار هم انجام نمیتن و نمیخواین، هنوز هم با وجود که عید است باید برن آشتی بکنن، کینه و کدورت را انجام بدن، بنو یک غرور کاذب دارن، اینا حاضر نمیشن، این خودش چی نوا برخورده است عزیز شما؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که برای یک مسلمان جایز نیست که بیشتر از 3 روز با برادر مسلمان خود قهر باشه، خفه باشه. حال اگر ما منتظر بشینیم که چی وقت عید میه که ما در عید آشی بکنیم، اول خود در نفس خود امی کار اشتباه است. چی کسی میفهمه تا عید کسی زنده میمونه نمیمونه؟ اما امی که عید رسیده یک فرصت بسیار خوب و مناسبی هست که ما ایره به هماغوشی و بالاخره با نشست و برخاست، با صمیمیت، با محبت تجلیل بکنیم. یک چیزی که میخوام به سوال شما اضافه هم بکنم این است که اسلام یک دین معتدل هست. یعنی ما وقتی که اسلام را مطالعه میکنیم یک لذت های عجیبی را در این پیدا میکنیم. به حد اسلام یعنی به ارتباط محکم با خداوند پافشاری داره که حتی روزهای خوشحالی را، اید چی هست؟ اید جشن است، اید جشن است و خوشحالی است. اینمی روزهای جشن انسان نباید طور تجلیل کنه که خدا را فراموش کنه. ما یک ماه عبادت کردیم، حال وقتی که ما یک تفریح میکنیم، جشن برپا میکنیم، همین جشن ما آغاز باید از نماز باشه. ما میریم یک نماز منسوس، یک نمازی که فقط ویژه اینمی جشن ما هست، اونمو را برپا می داریم و طبعا این به نحو تجلیل از نزول قرآن کریم است. فلسفی هر دو عید را که ما مطالعه می کنیم، هم عید فطر و هم عید سعید ادها را، در عید فطر تجلیل می کنیم، خوشحال هستیم. چرا؟ به خاطر که خداوند به خاطر هدایت بشر کتاب را نازل کرده. عید ادها را که ما تجلیل می کنیم، چرا؟ به خاطر که امی کتاب را که الله متعال نازل کرده بود، این تکمیل شد. الیوم اکملت لکم دینکم. بنابراین ما هر شادمانی و خوشحالی که میکنیم باید یک ربط با قرآن داشته باشه، ربط با دین داشته باشه و دین اخوت را، برادری را بسیار پافشاری میکنه سرش. انما المؤمنون اخوه، مؤمنان با همدیگر برادر هستن. عید را باید یک فرصت خوبی بشماریم، یک فرصت خوبی را تلقی بکنیم تا کینه، کدورت و اصلا این چیزا حرام است، ناجایز هست. یک کسی، یک برادر ما هست، هموطن ما هست، هیچ گناهی به طور مثال انجام نداده، هیچ کاری که خدا از او ناراض باشه انجام نداده. اگر ما به خاطر حسادت خدای نکرده بخل و کینه و عداوت به او پیش بریم، این ناجایز است. بله بله، یک پیام بسیار خوب، یک پیام بسیار قوی برای کسانی که ناآگاه بودن، آگاهی نداشتن از مورد آقای اسدالله بیان کردن. بدون شک شما پیش از ماه مبارک رمضان هم آقای خیر رحمان رفتین به بازار تا اینکه نیازمندی های ماه رمضان را خریداری بکنین و حالا عید آمد و بدون شک شما رفتین به بازار و سفره عیدیتان را پهن کردین، خریداری کردین. زیاد مردم شکایت دارن از همی قیمتی و گزاف مواد خوراکی و میوه‌جات و میوه خشک و چیزا. در افغانستان که کشور اسلامی است در کل، وقتی که این گونه ایام فرا میرسه قیمت ها را خیلی بلند میکنن و یک نوع استفاده جویی صورت میگیره، این خودش چه مورد است آقای خیر رحمان؟ این نشان دهنده است که تربیت اسلامی و تربیت ایمانی به گونه ای که لازم است در قلب های مردم رسوخ نکرده متاسفانه.
بلکه ما در کشورهای اروپایی از دوستا و هموطنان خود میشنویم که در ایام رمضان کسانی که حتی مسلمان نیستند اما نرخ مواد را ارزان میکنند برای مردم تخفیف میآورند. ولی متاسفانه در افغانستان حالت به گونه‌ای است که همه از این ناشی از جهل است، ناشی از عدم درک یک ثقافت درست اسلامی است. مواد در قبل از رمضان قیمت می شود، باز قبل از عید به کجاها که می رسد. یک چیزی الحمدلله کنترل هست، فعلا کنترل آمده، اما در مجموع نیاز است که همه مردم ثقافت و فرهنگ دینی را درک بکنند، بفهمند که ایام ایام الله هست و الله متعال در حقیقت بندگانی را دوست دارد که بر دیگرا آسان می گیرد و این فرصت ها را برای تجارت محض اختصاص نمی دهند. الله متعال همه ما را هدایت بکنه. با وجود اینکه یک کشور اسلامی هستیم از این مورد آگاهی هم داریم، اما بازم دست به این گونه وضعیت میزنیم. این از ناشی از چی بوده؟ متاسفانه من فکر میکنم آگاهی منظم نیست، زیرا جهل اساس همه مصیبت ها است. من فکر نکنم که اکثر مردم از این آگاهی داشته باشند به این گونه ای که لازم است. فقط شنیدن، یعنی همین فرصت عید و فرصت رمضان، نیاز است که زیاد کار شود در راستای پخش و نشر علم آموزی و فرهنگ علمی و ثقافت اسلامی و باز تربیت. یک جامعه اسلامی تنها بر اساس علم آباد نمیشه، بر اساس تربیت آباد میشه. و تربیت به این معنا که باید کنترل بوده باشه، باید نظارت بوده باشه، باید یعنی در حقیقت همه دست به دست هم بتن. این تو نمیشود که یک تاجر مواد ارزان بکند دیگرها قیمت، بلکه همه باید اما هنگ پیش برود. جناب استاد، کسی که خانه تان میاد خوش میشین که از میوه خشک و کلچه و چیزا استفاده کنن، نوش جان کنن یا نه؟ انشالله هیچ حاجت سوال نیست. همه هموطن افغان ها یادت را دارند و باز تحفه های ایدی خوب برای امی است که مردم استفاده بکنن. بخاطر استاد هم یک دفعه ما را سلا نکردین که بگیرین نوش. نم خواهش شما میبینم خوردم این از خاطر. سلامت باشین. وقفه میگیریم، پس از وقفه دوباره برمیگردیم و صحبت های ما و ای گیمک ما باقی مونه. مجدد و ممنون از شما که بیننده هستین. در میار وقفه یک استادا خیلی شوخ تب بسیار مذاقی هستن و در این برنامه باز جدی جدی میشن. من مجبور میشم که بزور اینا را کش کنم در شوخی و مذاق. من کوشش کردم در دو بخش اول برنامه کم در مورد فضیلت های صحبت بکنیم، از کارهایشان، پلانهایشان و موارد را که ما و شما نمیدانستیم. اینا چون اساتید دانشگاه هستن، معلومات بسیار خوب دارن، برای ما و شما ارائه بکنن. در قسمت اساس برنامه برنامه میرسیم قسمت جنجالی برنامه که من میفهم که نمیفهم یک رقم پریشان بالو میشه. آقای خلیل رحمان خیلی راحت است. آقای خلیل رحمان هیچ جنجال نداره. دو خوشک ندارم انشاءالله که جنجال نداره. من میفهم برنامه تفریحی به اساس یک ذهنیت خاص جور میشه. از اون حیث ببینیم انشاءالله. چی فکر میکنین بیدم اینجا چی باشه؟ مکه الحمدلله یک حس ششم تانه به کار ببرین. من میفهم حس ششم چی است؟ امی قضیات شنیدیم که کدام حس میگن؟ پنج حس دارم، حس پیشگویی ندارم یعنی اصلا. خب چیز هم حدس نمیزنین که ما چی استفاده کرده باشیم، چی دهی باشه؟ والله اینه حدس نمیزن. شما چی تو آقای صدنا؟ من چیز... باشت از کدام جایش معلوم نمیشه؟ نه نه، یعنی چی گونه؟ چی فکر میکنین که ما در اینجا چی انتخاب کردیم؟ در داخلش من کاغذ میبینم. آه کاغذ میبینین؟ خیلی اردو عزیزان انتخاب بکنن. خیلی خوب است، یکی آقای خلیل رحمان، یکی هم آقای اسدالله. ببینیم که چه کار انجام میدن و چی میشه. شما میتونین یک جدول شام کنین، یکی رو انتخاب بکنین، یعنی هر چیزی که آمد امو کار مجبور هستین انجام بدین. درست است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ای ماشاءالله. چی نوشته است استاد؟ یک بیت شعر از مولانا. بتین با من. هنه دوستای عزیز دیدین استاد؟ خیلی راحت. مثلا بفرمایید. مولانا که سراسر شعر و پیام و مفهوم است، اما ما یک شعرش که می لحظه تصادف اندادم آمد و از خود یک قصه هم داره. علامه اقبال لاهوری از فیلسوفان و شاعران مطرح جهان اسلام است، منحصر به کشورش نمی کنیم. او در انگلستان زمانی که سر پیشدی و دکترای خود کار می کرد، یک شب در لیلیه بود، یک بیت از مولانا را خواند، یک دفعه الله اکبر گفت. اما پهلو دوستایش که بودن اونا بیدار شدن، میگه خیرت باشه ایره چی تو بوجه دامه تو چی کردی؟ میگه اینجا یک بیت از مولانا را خواندم، اگر مسلمان ها تنها بینمی بیتم عمل بکنن، مردمان بسیار پیروز و موفق خواد بودن. بیت مولانا چی بود؟ دوست دارد یار این آشفتگی،
کوشش بیهوده به از خفتگی. خداوند دوست داره که ما تلاش بکنیم. حتی اگر اینمی تلاش ما فعلا ما از این نتیجه هم نمیگیریم، کوشش بیهوده به از خفتگی، از خواب کرده، از این کرده که ما در یک جای عاطل و باطل و تنبل باشیم، اما کوشش بیهوده خدا بکنیم، اما بکنیم. کوشش بیده در پیوان به همین گپ را که آقای اسدالله زدن، یک تعداد هم یک اتفاقات ناخوشایندی که در زندگیشان میفته یا این که به یک تعداد اهداف خود نمیتونن برسن، آقای خیر رحمان امیر مندازن در تقصیر تقدیر و قسمت میگن والا تقدیر هم تو بود، قسمت هم تو بود، شاید هم تو امتی یک چیز هم میتونه باشه. آقای تقدیر انسان ها بر اساس تدبیر انسان ها نوشته شده، به اساس کار و تلاششان، بر اساس سعیشان، به اساس یکی که در زندگی چی تدبیر میکنن. از این حیث تقدیر درست است، بله بر اساس تقدیر است، اما خود تقدیر بر اساس تدبیر نوشته شده. و الله متعال در قرآن کریم میگوید که ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم. خداوند حالت هیچ مردمی را تغییر نمیدهد، حالت هیچ کسی را، تا که خودش قیام نکند و حالت خود را تغییر ندهد. تغییر حالت ما به خود ما وابسته است. درست است که تقدیر همه چیز است، باور داریم، اما تقدیر هم چیزی است که خداوند مطابق اعمال ما، مطابق کارکرد ما نوشته کرده و از این نباید یک برداشت انحرافی و غلط صورت بگیره. یعنی همیشه باید انسان کوشش خدا بنای به خرج بده، دیگه دست زیر آلاشنش نگ، باید تقدیر قسمت هم تو چیز بود. استاد شما اینو با آقای خیر رحمان بتین، اونام یک دانه انتخاب بکنن دیگه. کاش که طالع ما برکنه. بسیار خوب انجام یک قرائت گفتن. بله ماشاءالله ماشاءالله. موافق هستین استاد؟ ان شاء الله لذیذ متفق خواهد بفرمایید. من فقط پیش از اینکه قرائت بکنم یک مقدمه میگم که از ما قرائت کسی توقع نکنه که مثل قاری های معروف، زیرا ما رشته ما قرائت نیست، علوم شرعی است، ولی قرائت به مو گونه ای میکنم که فکر میکنم معصور است و از پیامبر صلی الله علیه و سلم نقل شده. نه متخصص مقامات هستم و نه متخصص تجوید هستم. نتوکل علی الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله المولانا العظيم. بسیار تشکر، خیلی ممنون جناب استاد از اینکه گپ ما را زمین انداختین. از هر دوی شما عزیزا سپاسگزار هستم. همی ایام عید لذت بسیار زیاد و خاصش همی است که دو عزیزی که مثل برادر رفیق هستند با یک دیگه بسیار زیاد نزدیک هستند، یک جا با یک دیگه خانه عزیزا و قارب و دوستا برن و یک جای بشینن و خوش باشن و لذت ببرن. آقای اسدالله شما همراه آقای خلیل رفتین یک جای؟ هنوز هم یک جای میرین خانه دوستا و رفیقا یا خیر؟ هیچ ایدی نبوده که ما و استاد خلیل خانه دوستا مشترک نرفته باشیم. الحمدلله، یعنی در هر عید، روز اول، روز دوم و روز سوم حتما یکی از خانه ها را تارگت کردیم که در اونجا باید مشترک بریم. بله الحمدلله. خانه ما میایین باز یعنی؟ خب امروز چندم عید است؟ امروز سوم عید است. چهارم عید شما تجلیل میکنین؟ بله بله، ما این تا هر روز هفتمش تجلیل میکنیم. ان شاء الله حتما. چشم برای شما هستیم، سلامت باشین، خیلی ممنون. باید سب از میهای استفاده نه دیگه استاد گفت پیشتر گفتی دیگه شما نوش جان میکنین. ما فکر کنم چشم تا این طرف ما بود هیچ نه چیز هم نگرفتیم. خواهش میکنم، ما گرفتیم، سلامت باشیم، خیلی لطف کردیم. چی پلان است برای روزهای باقی مانده؟ خانه برخی از دوستایی که نیاز است که برایم حق دارن خانه از اونا خود رفتیم. در زمین برنامه های خود داشتیم برای مبارکیت برنامه های جمعی انشاءالله رسیس. خواه اتو آمار دقیق وجود داره که چه تعداد را کمک کرده باشین؟ بله الحمدلله، پلان ما ای بود چون ما در امیر رمضان برنامه های دیگه هم روی دست داشتیم. ما یک مرکز برای بانوان اختصاص می دادیم و فعال می کردیم، یک مرکز نشر، از اون حیث
یک قسمتی کمی کار ما متعلق به کمک‌های عمومی بود. ما در این رمضان الحمدلله العزیز این پلان را گرفته بودیم که برای 100 فامیل کمک بکنیم. ولله الحمد به این پلان خود الحمدلله رسیدیم. یک باز هم میرسیم در یک جای سوال اساس. آقای اسدالله ازدواج کردین؟ الحمدلله. ماشاءالله. صاحب چند فرزند هستین؟ تا فعلا ما و خانم ما هستیم. لباسایتان خودتان خوش میکنین یا به انتخاب یعنی ماز؟ یکی از مزایای ازدواج همی است که انسان حتی در انتخاب لباس هم صلاحیت و آزادی سلب میشه. جدی؟ دقیق. خب یعنی خودتان انتخاب نکنین لباس ها؟ اکثرا یعنی مشترک انتخاب میکنیم ولی زیادتر به انتخاب همسرم میباشه. خب توفه ایدی دادین به همسرتان یا خیر؟ بله. خب چی بوده ایدی؟ خب من بیشتر هم یک چیز را اشاره کردم، شاید دوستان مبالغه احساس بکنن یا چی گونه، در هر عید بهترین تحفه که من میتونم به کس بدم او کتاب است. در هر عید بهترین تحفه که به کس بدم و الحمدلله همسر من هم اهل کتابخانی هست، اهل مطالعه هست و مطمئن هستم بهترین تحفه را که او هم فکر میکنه امی کتاب هست. استاد پرسان کنیم ازدواج کردین یا نه؟ میفرمایید. جواب معلوم است. ازدواج کردین یا نه؟ نه خیر. چون از زمان که ما و شما یک برنامه داشتیم تا این زمان یک مدت تیر شده. بله بله تقریبا نزدیک به 9 ماه یک سال گذشته. خنقاله شده باشین دیگه. نه الحمدلله ازدواج نکردیم. الحمدلله. در همه صورت هایش. تصمیم هم ندارین؟ در زندگی یا نمی نزدیکا؟ نمی‌بینم از دیگه دیگه بخیر پلاوتون رو بکنم. طرف شما و استاد اسد و دوستا که این بیرون فلان تصمیم نداره. چرا تیه گفر از زدین استاد؟ فلان برنامه درسی و مصرفیت های کاری سبب شده که ازدواج یک تصمیم درجه دو باشه. خب همینجا همکار ما اونجا تصمیم ازدواج دوم داره. الله تعالی توفیق عدالت نصیبشان بکنم. من از کسایی هستم که با ازدواج دوم چندان موافق نیستم، در صورتی که ضرورت نباشه، ولی در صورتی که ضرورت باشه طبعا یک عمل مباح است، ولی انسان نباید خود را از دایره رخصت به عزیمت برده. بله بله بله. ایدی دو عزیز ما همیشه کتاب می باشه. بخیر باز برنامه خلاص شد، ما هم کتاب خود ایدی میگیریم ان شاء الله. مشکل خونه است ان شاء الله. باز امو فرداش که خانه شما عید مبارکی میامدیم با خود میاریم ان شاء الله. تشکر، سلامت باشین. دیگه بسیار یک برنامه خوب بود. ممنون از شما، سپاسگزار هستم. با امید از اینکه این سه روز عید کمین گونه خوش و خندان و شاداب بودین و پس از اینم شما سربلند و سرفراز و پیروز در تمام عرصه های زندگی تان باشه. جزاکم الله خیر. زنده باشین. شما نیک جهان تشکر و بسیار خوش آمدین. سلامت باشین. و الله متعال بر شما و برای همه بینندگان عزیز که حوصله کردن و این برنامه را تعقیب کردن و تنظیم کردن اجر جزیل نصیب بکنم. بارک الله فیک. تشکر. ما خواستیم در این برنامه متفاوت باشیم، ما نخواستیم زیاد موضوعات آشه برانگیز و موارد دیگر را با شما بحث بکنیم. بیشتر تاکید ما بالای همین عید بود و چون عید است و بعد ما هم فضای ما حول عیدی را بتونیم به خانه های عزیز ما عزیزان ما استریپ در چه تلویزیون. در اخیر اگر کدام گفتنی داشته باشین آقای اسدالله خیلی کوتاه. بسیار تشکر باز هم که آمدین. من بسیار خوش شدم از یک شما را از نزدیک دیدم. فقط در باب توفیع ایدی انشاءالله که در هفته اول اید یک کتاب از سعادت نشر میشه، باز امور من حیث ایدی خاص به شما تقدیم میکنیم انشاءالله. شما جناب استاد برای هموطنهای خود عید خوب و پر از سعادت میخوایم و الله متعال به وسیله ای ایام مبارک کدورت ها را دور بکنه و برای مسلمانان در همه جهان عید خوب میخوایم، بخصوص برای مردم مظلوم غزه. الله متعال ایام پر از سعادت و خیر و خوشی را نصیبشان بکند و دشمنان ظالمشان را الله متعال ذلیل و در حقیقت ناکام بکنه. بله بسیار ممنون، تشکر از اینکه فرصت گذاشتین و وقت دادین بر ما. ممنون از شما. از تمام اعضای رفیقای دیگه آقای خیر رحمانم اینجا منامایشان از یادتر نمیدانم هستن، بر شما عزیزم عید را تبریک میگم. تشکر از زحمات شما. این بود این برنامه در این ساعت. ممنون از شما که بیننده بودین و حضور داشتین و همیشه موفق باشین، سربلند سرفراز باشین. همیشه یک عیدتان دو عید باشه. خوشی های فراوان را از خداوند منان برای شما تمنا میکنیم و سربلند سرفراز باشین. تشکر از همکارا و تیم خوب ما، تیم شبکه تلویزیون آرزو که همیشه همکار بودن و حضور داشتن و این برنامه برنامه دیگر ثبت کردن اجرا کردن و شما میتونین این برنامه را هم اکنون از طریق یوتیوب تلویزیون آرزو هم بیننده باشین و سر بزنین به همون یوتیوب برنامه های دیگر ایدی که همکاران عزیز ما تهیه و ترتیب دیدن، زحمت فراوان دیدن، اون را بیننده باشین و شما عزیزان را به خداوند یکتا و یگانه میسپاریم تا اینکه در یک برنامه دیگر و یک عزیز دیگر خدمت شما برمیگردیم. خوشی های هر دو جهان به کام شما باد. تا درود دیگر بدید.